إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت امیرالمؤمنین ایده الله تعالی بنصر العزیز پس از خواندن شهادتین و استعاذه و سوره فاتحه فرمودند: باری حضرت مسلم موعود رضی الله عنه بر موضوع تبلیغ سخنرانی ایراد کرد و در آن با تعریف رخدادهای دوران حضرت عمر رضی الله عنه فرمود: جنگ و نبردهایی که پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رخ داد، در قالب آنها تعداد لشکر اسلامی نسبت به تعداد لشکر دشمن بسیار کم بود. در جنگ شام هم سربازان مسلمانان بسیار کم بودند. حضرت ابو عبیده در خدمت حضرت عمر نوشت که تعداد دشمن بسیار زیاد است، پس نیروی کمکی بفرستید. حضرت عمر شرایط سربازگیری را بررسی کرد و متوجه شد که امکان سربازگیری مجدد نیست، چون جوانان قبایل اطراف یا کشته شده بودند یا همگی از پیش عضو ارتش اسلامی اند. پس ایشان برای مشورت در این باره جلسه ای را برگزار کرد و در آن مردم قبایل مختلف را احضار نمود که بدون فوت وقت در قبیله خود جوانان را جمع آوری بکنند و به حضرت ابو عبیده نوشت که نیروی کمکی 6000 نفر برایت میفرستم که چند روز دیگر به تو ملحق میشوند. 3000 نفر از فلان قبایل میرسند و عمرو بن معدی کرب را هم میفرستم که مساوی با 3000 نفر است. حضرت مسلم موعود میفرماید یک نوجوان ما اگر به مضاعف 3000 نفر فرستاده شود، آن جوان خواهد بود که این چقدر دستور غیر منطقی است. خلیفه عقل خود را دست داده است. یک نفر که نمیتواند در مقابل 3000 نفر تا بیاورد. اما ببینید که ایمان آن مردم چقدر قوی بود. حضرت ابو عبیده وقتی این نامه حضرت عمر را دریافت کرد، به سربازان خود گفت: شاد و خوشحال باشید که فردا عمرو بن معدی کرب به شما ملحق می شود. و سربازان بسیار با گرمی از عمرو بن عدی کرب استقبال کردند و شعارها سر دادند. دشمن از این شادی مسلمانان گمان کرد که شاید لشکر 100,000 یا 200,000 نفر در حال آمدن است. به همین خاطر مسلمین به این اندازه خوشحالند، در حالی که آن مردانها فقط عمرو بن معدی کرب بود. پس از آن نیروی کمکی 3000 نفره هم رسید و مسلمانان دشمن را شکست دادند، در حالی که در جنگ شمشیرزنی یک نفر نمیتواند با 3000
نفر بجنگد. حضرت مسلم موعود می‌فرماید که در جنگ گفتگو و کلام یک نفر میتواند نطق را به چندین هزار نفر برساند، ولی در جنگ شمشیر زنی اینطور امکان پذیر نیست. پس آن مردم به دستور خلیفه وقت بسیار اهمیت میدادند و ارج می نهادند. وقتی که حضرت عمرو بن معدی کرب را به جای 3000 نفر فرستاد، سربازان هیچ اعتراض نکردند که تنها یک نفر نمیتواند با 3000 نفر بجنگند، بلکه آن یک نفر مساوی با 3000 نفر دانستند و با شأن و شکوه زیادی از او استقبال نمودند و به سبب این استقبال گرم دشمن ترسید و گمان کرد که شاید نیروی کمکی 100,000 یا 200,000 نفر برایشان آمده است. لذا پایش در میدان جنگ لرزید و شکست خورده و پا به فرار گذاشت. حال فتح مصر را عنوان میکنم. در آنجا یک جنگ روی داد که فرما نام داشت. فرما شهری معروف مصر بود که روی کوهی نزدیک دریاچه روم و دهانه پلوزی که یکی از شاخه های رود نیل بود قرار داشت. مطابق با علامه شبلی نعمانی، حضرت عمر پس از فتح بیت المقدس به اسرار حضرت عمرو بن عاص او را هم به همراه لشکر 4000 نفره به طرف مصر بسیج نمود، اما این دستور نیز داد که چنانچه قبل از رسیدن به مصر نامه هم به شما رسد، آنگاه باید برگردی. هنوز به عریش رسیده بود که نامه حضرت عمر به او رسید، اگرچه در آن نامه حضرت عمرو از پیشروی من شده بود، اما این دستور منوط به شروطی بود. لذا حضرت عمرو فرمود الان که ما وارد مرزهای مصر شده ایم و سپس از عریش به فرما رسید. کتابی بالغ بر جنگ‌های اسلامی به نام الاکتفا است. در آن نوشته شده است که وقتی حضرت عمر بن عاص به مقام رفع بود، نامه حضرت عمر را دریافت کرد، ولی از ترس اینکه آن حضرت دستور بازگشت داده باشد، آن نامه را از قاصد نگرفت و سفر را ادامه داد تا اینکه به دهکده کوچک در اواسط رفع و عریش رسید و آنجا درباره آن محل پرسید. تعریف کردند که این دهکده در خاک مصر است. پس وی نامه را خواست و خواند. در آن نوشته شده بود که مسلمانانی که به همراهات هستند به همراه آنها بازگرد. آنگاه وی به سربازان خود گفت آیا نمی‌دانید که ما در خاک مصریم؟ آنان گفتند بله همین طور است. وی گفت امیرالمومنین دستور داده است که اگر نامش قبل از ورود به خاک مصر دریافت کنم آنگاه برگردم، ولی این نامه به من پس از وارد شدن در خاک مصر رسیده است. پس به نام خدا حرکت خود را ادامه بدهید. در روایت دیگر آمده است که حضرت عمرو در فلسطین بود و بدون اجازه سربازان را به مصر برد و این کارش به حضرت عمر ناپسند آمد. پس حضرت عمر به او نامه نوشت و این نامه به او وقتی رسید که وی نزدیک به عریش بود و او این نامه را نخواند تا اینکه به عریش رسید. آنجا وی نامه را خواند. در آن نوشته شده بود که از عمر بن خطاب به عمرو بن عاص اما بعد قطعا تو به همراه سربازانت به مصر رفتید و در آنجا تعداد رومی ها بسیار زیاد است و تو افراد بسیار اندکی دارید. سوگند به سنم خدا خیرت بده، بهتر بود آنها را به همراه خود نمی بردی. پس اگر به مصر نرسیدید بازگرد. لشکر اسلامی در این سفر قبل از رسیدن به فرما به هیچ لشکر رومی روبرو نشده بود، بلکه همه جا مصری ها از آنها استقبال نمودند و اول از همه در فرما میدان نبرد آراسته شد. این روایات مختلفی است، اما همان روایت درست به نظر می رسد که حضرت عمرو پس از رسیدن به عریش در خاک مصر نامه را دریافت کرد، وگرنه امکان نداشت که این بهانه ساخته شود که پس از رسیدن به مصر نامه را باز می کنم. به هر حال هنگامی که وی وارد خاک مصر شد آنگاه دیگر مؤمن از ترس پا به عقب بر نمی دارد. رومی ها پس از دریافت این خبر که تعداد سربازان حضرت عمرو بسیار کم است و تجهیزات جنگش هم بسیار محدود است و نمیتواند برای مدت طولانی محاصره بکند، در حالی که تعداد رومی ها از آنها بسیار بیشتر بود و برای
جنگ با مسلمانان آماده بودند و می توانستند راحت شکست بدهند. رومی ها با این فکر خود را در قلعه شهر محصور کردند. از این طرف حضرت عمرو بن عاص آگاه شده بود که قدرت جنگی رومی ها به لحاظ اسلحه و تعداد بسیار بیشتر است. پس وی برای تصرف فرمانی نقشه کشید که ناگهان حمله کرده و درهای قلعه را باز کند یا تا آن زمان محاصره را ادامه دهد که غذا و خوراک رومی ها پایان یابد و از گرسنگی ناچار شده و بیرون بیایند. پس آنها محاصره کردند و محاصره را شدیدتر و شدیدتر کردند و از این طرف رومی ها نیز از تصمیم خود برنگشتند. این طور محاصره تا چند ماه ادامه پیدا کرد. گاهی ارتش روم بیرون می آمد و بعد از 2-3 حمله عقب نشینی می کرد. مسلمانان در این زد و خوردها غالب می آمدند. روزی یک گروه ارتش روم به قصد بیکار و مسلمانان از روستا بیرون آمد. در این برخورد مسلمانان غالب شدند و رومی ها شکست خوردند و به طرف روستا گریختند. مسلمانان تعقیبشان کردند و سرعت فوق العاده را از خود نشان دادند و حتی عده‌ای از آنها قبل از رومیان به آنجا رسیده در فسیل را باز کردند و راه برای فتح مبین آماده کردند. بلبیس را چطور تسخیر کردند؟ بعد از پرما هنگامی که حضرت عمرو بن عاص رو به بلبیس کرد، سپاه روم سد راه وی شد. بلبیس شهری است که از فسطاط تقریبا بر مسافت 30 مایل قرار دارد و بر راه سوریه قرار داده. رومیان جلوی حضرت عمرو بن عاص را گرفتند تا آنها نتوانند به قلعه بابل برسند. در زبان قدیم برای دیار مصر واژه بابل به کار می رود. مخصوصا جایی که در آن فسطاط آباد شد آن را قبلا بابل می گفتند. ارتش روم می خواست که همینجا جنگ کند، اما حضرت عمرو بن عاص به آنها پیشنهاد داد تا وقتی که عرضه خود را به شما ارائه ندهیم عجله نکنید تا فردا جای عذر و معذرت باقی نماند. سپس گفت که تو ابو مریم و ابو مریم را به عنوان سفیر به سویم بفرست. پس آنها از جنگ دست کشیدند و 2 سفیر را فرستادند. این هر دو راهب اهالی ببلیس بودند. حضرت عمرو به آنها پیشنهاد کرد که اسلام بیاورند یا جزیه بپردازند و با این به اهالی مصر این فرمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را نیز ارائه داد که شما مصر را تسخیر خواهید کرد. آن کشوری است که در آن نام خیرات متداول است. پس وقتی شما آن را تسخیر بکنید با ساکنین آن با خوش رفتاری برخورد بکنید و مسئولیتشان را قبول کنید و با آنها رفتار نیکو داشته باشید. یا فرمود که مسئولیت و نسبت مساهرت است. این هر 2 سفیر این سخن را شنیده گفتند این خویشاوندی خیلی دور است. انبیا می توانند حق این چنین خویشاوندی را ادا بکنند. بگذارید ما برویم و وقتی برخواهیم گشت آن موقع این بابت چیزی خواهیم گفت. حضرت عمرو بن عاص گفت که به مردی همچنین من نتوان گول زد. من به شما تا مدت 3 روز مهلت میدهم. شما در این مورد باید به دقت فکر کنید. هر 2 سفیر ارتش که 1 روز دیگر را بیفزاید و ای برایشان 1 روز دیگر نیز افزودند. هر 2 سفیر برگشتند و پیش رئیس قبطی مقوس و ارتبون که از طرف شاه روم جهت حاکم مصر برگماشته شده حاضر شدند و منظور مسلمانان را پیششان ارائه دادند. ارتبون انکار کرد و برای جنگ تصمیم قطعی را گرفت و همان شب بر مسلمانان تاخت. میگویند که تعداد لشکر ارتبون 12,000 نفر بود. تعداد بزرگ مسلمانان در این جنگ جانهای خودشان را باختند. 3,000 سپاه روم شهید شدند و 3,000 نظامی اسیر شدند. ارتبون میدان را ترک گفت و راه فرار اختیار کرد. طبق بعضی ها او در همین جنگ کشته شد. مسلمانان تا اسکندریه تعقیب لشکر او را کردند و شکست دادند. مورخین بر این امر متفق هستند که مسلمانان تا مدت 1 ماه در ببلیس ساکن ماندند. در این مدت جنگ ادامه پیدا کرد و فرجام فتح نصیب مسلمانان شد، اما در این امر اختلاف دارند که این جنگ شدید بود یا نه.
در چای همین هرج و مرج جنگی یک رویدادی است که بر دانشمندی و بر حالت اخلاقی مسلمانان دلالت میکند. آن رخداد بدین قرار است که هنگامی خداوند متعال در ببلیس فتح نصیب مسلمانان کرد، هنگام این جنگ مسلمانان دختر مقوس را به اسارت بردند. نام وی ارمانوسه بود. او دختر عزیز پدر خود بود. پدرش خواست که ازدواجش را با قسطنطین پسر هرقل صورت بگیرد، اما وی بر این ازدواج رضای نداد. بدین علت او همراه خادم خود برای گردش و تفریح به ببلیس اومده بود. به هر حال هنگامی که مسلمانان او را دستگیر کردند، حضرت عمرو بن عاص جلسه ای اصحاب را برگزار کرد و این فرمان خداوند متعال برایشان خواند که هل جزاء الاحسان الا الاحسان، که آیا جزای احسان به جز احسان چیز دیگر است؟ سپس با استناد به این آیت هل جزاء الاحسان الا الاحسان گفت که مقوق است به طرف پیامبر اکرم هدیه‌ای فرستاده بود. در نظر من دخترش و زنان خدمت گذار که با او هستند و اموال که به دست آوردیم باید به طرفش بفرستیم، همه رأی عمرو بن عاص را درست قرار دادند. سپس عمرو بن عاص دختر مقوقس ارمانوسه را با همه جواهراتش و با زنان و خدمتگزاران دیگر به نهایت عزت و تکریم پیش پدرش فرستاد. هنگام برگشت مستخدم او به ارمانوسه گفت که ما از هر سو در حصار اعراب هستیم. ارمانوسه گفت که من در چادر اعراب خودم را سالم تر میبینم و من گمان نمی کنم که جان من در قلعه پدرم مسون است. هنگامی که او نزد پدر خود رسید، مقوقس با مشاهده رفتار مسلمانان با دخترش خیلی خوشحال شد. علاوه بر اینجا به نام ام دنین ذکر فتح آنجاست. بعد از فتح ببلیس حضرت عمرو بن عاص بر مرز صحرا پیش قدمی کرده نزد روستای ام دنین رسید که بر رود نیل نزدیک منبع خلیج تراجان قرار داشت. این روستا نزد خلیج سوئیس شهر مصر با دریای مدیترانه پیوند میداد، جایی که امروزا دهکده ازبکی آباد است. در آن دوران همانجا روستای ام دنین قرار داشت و رومیان آن را با قلعه های مستحکم محفوظ کرده بودند. نزد آن حوض رودخانه نیل بود و بر آن بسیار ناو و لنگر انداخته بودند. این در شمال بابل واقع بود که بزرگترین قلعه شهر مصر بود. از این لحاظ ام دنین را اولین پادگان دفاعی برای شهر محبوب مصریان یعنی بابل میتوان گفت که پایتخت فرعون زمان گذشته نیز می بود. مسلمانان نزدیک دهکده ام دنین اردو زدن. رومیان بهترین سپاه خود را در قلعه بابل مستقر کرده بودند و قلعه ام دنین را مستحکم کرده برای جنگ آماده شده بودند. بر اساس اطلاعات جاسوسان حضرت عمرو بن عاص پی برده بود که لشکر وی برای تسخیر قلعه بابل یا برای محاصره آن کفایت نخواهد کرد. او توسط قاصد نامه‌ای را به مدینه فرستاد و در آن اوضاع مسافرت مصر و توضیحات و نقشه قلعه را ترسیم نمود و برای حمله کمک بیشتر خواست و به طرف دیگر در ارتش این اعلام کرد که به زودی ارتشای کمکی خواهند رسید. بعد از این به ام دنین پیش قدمی کرد و محاصره آن را کرده. تدارکات نظامی و غذایی را دیدند تا آنها نتواند به قلعه برسند. رومیان که در قلعه بابل حضور داشتند جسارت نکردند که اینجا حمله بکنند، چون آنها قبلا عاقبت ارتبان را مشاهده کرده بودند و آنها می دانستند که جنگ با اعراب در میدان گسترده خارج از قدرت و توانشان است. البته گه به گه ارتش ام دنین بیرون می آمد و بعد از حمله های ناموافق برمیگشت تا چندین هفته همین روند ادامه پیدا کرد. در این اثنا این خبر را دریافت کردند که اولین ارتش کمکی از دربار خلافت اعزام شده است و در طی 1-2 روز از راه میرسد. از این خبر موجب افزایش قوت و طاقت مسلمان گشت. حضرت عمر برای کمک لشکر اسلامی 4000 نظامی را فرستاده بودند و بر هر 1000 1 نفر از جهت امیر
برگماشته بود. نام این امرا حضرت زبیر بن عوام، حضرت مقداد بن اسود، حضرت عباده بن صامت و حضرت مسلم بن مخلد بودند. مطابق به ای قول به جای حضرت مسلم بن مخلد خارج بن حذافه جهت امیر متعین شده بود. هنگامی حضرت عمر این کمک فرستاد، یک نامه را به طرف حضرت عمرو بن عاص نوشت که اکنون همراه تو 12,000 مجاهد هستند. کاهش تعداد لشکر باعث هزیمت نخواهد شد. جنگجویان رومی همراه با قبطیان برای مقابله با مسلمانان را افتادند. هر دو سپاه به شدت جنگیدند. حضرت عمرو بن عاص بنابر استراتژی جنگی ارتش خود را در 3 قسمت تقسیم کرد. یک قسمت را نزدیک جبل احمر مستقر کرد و قسمت دوم را نزد ام دنین بر کران رود نیل و همراه با بقیه سپاه برای مقابله با دشمن راه افتاد. هنگامی که آتش تنور جنگ شعله ور می بود، ارتشی که در جبل احمر پنهان بود حمله کرد. در نتیجه آن نظام ارتشی دشمن از هم پاشید و آنها به طرف ام دنین گریختند. آنجا قسمت دوم لشکر اسلامی آماده بود و سد راهشان شد. اینطور سپاه روم در میان 3 لشکر مسلمانان گیر افتاد و شکست خورد. علاوه بر این در مورد فتوحات دیگر نقل شده است که بعد از فتح ام دنین ابتداً حضرت عمرو بن عاص منطقه فیوم را تسخیر کرد و رئیس این منطقه در این مجادله کشته شد. سپس مسلمانان در مقام عین الشمس با رومیان بر سر پیکار شدند. قبل از این لشکری مشتمل بر 8,000 مجاهد جهت کمک با حضرت عمرو بن عاص پیوست. فرماندهی آن لشکر در دست حضرت زبیر بن عوام بود و حضرت عباده بن صامت، حضرت مقداد بن اسود و حضرت مسلم بن مخلد و غیره نیز عضو آن لشکر بودند. در این جنگ هم فتح نصیب مسلمانان گشت. بعد از این مسلمانان بر سراسر استان فیوم استیلا یافتند و یک قسمت سپاه مسلمانان بر 2 شهر استان منوفی به نام استرسریب و منف تسلط یافتند. راجع به فتح دیج بابل یا فستاد نوشته است که حضرت عمرو بن عاص بعد از فتح ام دنین به طرف قلعه بابلیون پیش قدمی کرد و آن را به شدت محاصره کرد. نام کنونی این منطقه فستاد است. علت نامگذاری این که در زبان عربی خیمه را فستاد میگویند. هنگامی حضرت عمرو بن عاص بعد از تسخیر دیج دستور کوچ کردن را داد. اتفاقا یک کبوتر در چادر حضرت عمرو لانه را ساخت. وقتی نگاهش بر آن افتاد و دستور داد که این چادر را همین جا باقی بگذارید و حضرت عمرو بعد از بازگشت از اسکندریه نزد همین خیمه شهر را آباد ساخت. بدین دلیل این شهر را به نام فستاد معروف گشت. تخمین عده دسته نگهبان که در دیج حضور داشتن از 5 تا 6 هزار نفر زده می شد و آنها کاملا مجهز بودند. حضرت عمر قلعه بابل را محاصره کرد. بعد از اسکندریه این دیج خیلی مستحکم بود و بعد با خشت‌های پخته ساخته شده بود و از هر 4 سو از آب نیل آن را احاطه کرده بود، چون بر رود نیل قرار داشت و کشتی‌ها و ناوها در قلعه لنگر انداز می شدند. بدین خاطر برای تأمین نیازهای دولتی مقام بسیار مناسب بود. اعراب برای حمله بر این قلعه مستحکم با ابزار ضروری مجهز نبودند، اما برای این کار آماده بودند. حضرت عمرو نخست برای محاصره آن آمادگی کرد. مقوقس فرمانروای مصر قبل از رسیدن حضرت عمرو بن عاص به قلعه رسیده بود و برای تجهیزات جنگی تدارک را میدید. حضرت زبیر بر اسب سوار شده و به هر 4 سوی خندق گشت زد و هر جایی که نیاز باشد در تعداد مناسب سواران و نظامیان را تعیین کرد. این محاصره تا مدت 7 ماه ادامه پیدا کرد و بدون فتح و شکست به پایان رسید. در طی این مدت ارتش روم گه به گه از دیش برون می اومد و جنگ می کرد و برمیگشت. در جریان این روند
مقوقس به قصد تهدید و مصالحت سفیرهای خود را پیش حضرت عمرو بن عاص می‌فرستاد. حضرت عمرو بن عاص حضرت عباده بن صامت را فرستاد و برای مصالحت شرط را وضع کرد که به اسلام بگروید یا خراج بپردازید یا جنگ صورت خواهد گرفت و گفت که به جز این 3 شرط نباید مسالمت بکنید. مقوقس بر پرداختن جزیه اذعان نمود و بابت این برای دریافت اجازه شخصا پیش هرقل رفت، اما هرقل این شرط را رد کرد، بلکه از مقوقس عصبانی شد و جهت تنبیه وی را تبعید کرد. وقتی آنها دیدند که تسخیر قلعه بابل دارد به تعویق می‌افتد، حضرت زبیر بن عوام گفت که اکنون من جان خود را در راه خدا میدهم، امیدوارم که در نتیجه این خدا فتح را نصیب مسلمانان خواهد کرد. این گفت و شمشیر برهنه توسط نردبان به بلای فصیل قلعه رفت. چند اصحاب دیگر نیز همراه وی شدند و روی فصیل رسیده همه‌شان شعار را بلند کردند و تمام اصحاب با آنها هم صدا شدند و ناشی از آنها صدا زمین قلعه لرزید. مسیحیان پی بردند که مسلمانان وارد قلعه شدند. آنها سراسیمه شده و گریختند و حضرت زبیر از فصیل قلعه پایین آمده درب قلعه را باز کرد و سایر ارتش وارد دیش شد و جنگید و قلعه را تحت تصرف خود در آورد. حضرت عمرو بن عاص بر این شرایط آنها را امان داد که ارتش روم با ازوکی که تا چند روز کفایتشان بکند از اینجا برود و اندوخته و اسلحه‌ای که در قلعه بابل وجود دارد نباید کسی به آن دست بزند، چون آن برای مسلمانان جهت اموال غنیمت است. سپس حضرت عمرو گنبد و دیوارهای بلند و مستحکم دیج را منهدم ساخت. بعد از فتح قلعه بابل سپاه اسلام بر مختلف مناطق و قلعه های مصر تسلط یافت که برازنده ترین از آنها فتوحات ترنوت، نقیوس، سلطیس و کریون و غیره هستند. چطور فتح اسکندریه صورت گرفت؟ راجع به این نوشته است که بعد از فتح فسطاط حضرت عمر رضی الله عنه اجازه برای تسخیر اسکندریه را نیز داد. در مقام کریون که میان اسکندریه و فسطاط قرار دارد با رومیان جنگ شدید صورت گرفت و مسلمانان در آن جنگ غالب گشتند. بعد از این تا اسکندریه رومیان رو به رو نشدند. مقوقس در عوض پرداختن جزیه صلح را میخواست، اما رومیان او را تحت فشار قرار دادند. در نتیجه آن مقوقس به طرف حضرت عمرو بن عاص پیام فرستاد که او و قوم قبطی شامل این جنگ نیستند، بدین خاطر نباید به ما آسیبی برسد. قبطی از این برخورد بی تعلق ماندند بلکه هم دست ارتش اسلامی گشتند و برای مسلمانان راه را شروع به هموار کردند و پل را اصلاح کردند. در محاصره اسکندریه نیز مردم قبطی به مسلمانان کمک می‌رساندند. اندازه ارتش و اهمیت اسکندریه از این امر میتوان کرد که هنگامی مسلمانان اسکندریه را تسخیر کردند، آن موقع این شهر جهت پایتخت شناخته میشد و بعد از قسطنطنیه دومین شهر بزرگ امپراتوری بیزانس به شمار می رود. مزید بر آن اولین شهر تجاری جهان بود و بیزانسی ها به خوبی می دانستند که اگر مسلمانان این شهر را تحت تصرف خود قرار گرفتند این امر تبعات خیلی بد به بار خواهد آورد. در این وضعیت سراسیمگی و اضطراب هرقل تا این حد گفته بود که اگر اعراب بر اسکندریه اطلاع یافتند رومیان نبود خواهند شد. در اسکندریه برای جنگ با مسلمانان هرقل شخصا تدارکات دیده بود و اما در دوران آمادگی درگذشت و پسرش قسطنطین روی کار آمد. اسکندریه به دلایل ضخامت و استحکام دیوارها و موقعیت کثرت نگهبانان و از لحاظ دفاع مقام برجسته داشته بود. محاصره اسکندریه تا 9 ماه ادامه پیدا کرد. حضرت عمر مشوش کرد و نامه را نوشت که شاید شما خوشگذرانی را عادت کرده و در غیر این صورت فتح اسکندریه در این قدر طول نخواهد کشید و با این پیام به مسلمانان
سخنرانی کن و حمله کن. بعد از این که حضرت عمرو برایشان نام حضرت عمر را خواند، حضرت عبیده بن صامت را فراخواند و پرچم را به دست وی سپرد. مسلمانان به شدت حمله کردند و شهر را تسخیر کردند. حمله شدیدی کرد و شهر را فتح نمود. همون لحظه حضرت عمرو قاصد را به مدینه روانه کرد و گفت که هر چه سریعتر میتوانید بروید و این مژده به امیرالمومنین برسانید. قاصد روی شتر سوار شد و منزل ها طی نمود و به مدینه رسید. وقت ظهر بود و فکر کرد که این وقت استراحت است. به خاطر این به جای بارگاه خلافت طرف مسجد نبوی رفت. اتفاقا کنیز حضرت عمر اونجا آمد و پرسید شما کی هستید و از کجا آمدید؟ قاصد گفت که از اسکندریه آمده ام. آن کنیز همون لحظه این خبر را به امیرالمؤمنین رساند و برگشت و گفت که بیایید، امیرالمؤمنین شما را فرمانده است. حضرت عمر برای خروج آمده شد و همون لحظه قاصد رسید. خبر فتح شنید و روی خاک افتاد و سجده شکر به جا آورد. او بلند شد و به مسجد تشریف آورد و صدای صلات الجامع داد. با شنیدن این خبر تمام اهل مدینه جمع شدن. قاصد خبر پیروزی به مردم داد. بعد از آن قاصد همراه حضرت عمر تا خانه آمد و بهش غذا داد. حضرت عمر پرسید که چرا مستقیما پیش من نه آمدید؟ او گفت که من فکر کردم شاید شما استراحت میکنید. گفت که چرا در مورد من اینطور فکر کردید؟ اگر من در روز خوابیدم در آن صورت چه کسانی بار خلافتم بار دوش میگیرد؟ با فتح اسکندریه تمام مصر فتح شد. در این معرکه ها تعداد زیادی اسیران شدند. حضرت عمر در مورد اسیران به حضرت عمرو در نامه نوشت که تمام کسانی را بگویید که آنان اختیار دارند یا اسلام قبول کنند یا به دین خود بمانند. اگر آنان دین اسلام را قبول کردند در آن صورت تمام تسهیلات به آنان فراهم شوند که مسلمانان دارند، وگرنه باید جزیه پرداخت بکنند، همون گونه که از ذمی ها گرفته می شود. فرمان حضرت عمر جلوی اسیران خوانده شد و بسیاری از اسیران اسلام قبول کردند و برخی به دین خود ماندند. وقتی فردی از اسلام اقرار کرد در آن صورت مسلمانان نعره الله اکبر می زدند و وقتی کسی از مسیحیت اقرار میکرد در آن صورت مسیحیان وی را تبریک میگفتند و مسلمانان غمگین میشدند. مستشرقین رخداد آتش زدن کتابخانه اسکندریه را با افتخار بیان میکنند. واقعیت آن چیز در ضمن پیروزی اسکندریه نویسندگان مسیحیان اعتراض میکنند که حضرت عمر دستور داد که کتابخانه به آتش کشیده شود و با این اعتراض این وانمود میکنند که مسلمانان نعوذ بالله خلاف تحصیل علم و دانش بودن و کتابخانه بزرگ اسکندریه را آتش زدن و این آتش تا 6 ماه ادامه داشت، در حالی که این اعتراض خلاف عقل است و رخداد ساختگی است، چون رب و رهبر و رهنما رسول الله صلی الله علیه وسلم به قومی فرموده باشد که طلب العلم فریضة علی کل مسلم، تحصیل علم بر هر مسلمانان فرض است و کسی فرمان داده باشد که اطلب العلم ولو بالسین، علم فرا بگیرید خواه تا چین بروید. و برای کسانی بسیاری از احکام و آیات عقل و تدبر و تفکر در قرآن کریم هستند، تهمت آتش زدن به این چنین مردم خلاف عقل و اصول درایت است. علاوه از این بسیاری از پژوهشگران شامل مسیحیان و اروپایی این را رد کرده اند و به اثبات رسانده اند که رخداد آتش زدن کتابخانه اسکندریه در واقع ساختگی است. بنابراین عالم مصر محمد رضا در کتاب سیرت عمر فاروق از این رخداد ذکر کرده نوشت که اعتراضی بابت آتش زدن در اسکندریه بیان کرده می شود. در واقع ابوالفرج ملتی از آن ذکر کرده است. او اولین رخداد را در کتاب کوچک تاریخ دول نقل کرده است. او در سال 1226 میلادی متولد شد و در سال 1028 تا 26 درگذشت و نوشته است که موقع فتح فردی به نام یوحنا نحوی
که کشیش قبطی بود و به نام یحیی بین مسلمانان معروف شد و از لحاظ عقیده با فرقه یعقوبیه وابسته بود و بعداً از عقیده تثلیث برگشته بود. او کتاب‌های حکمت از خزائن ملوکیت طلب کرد و حضرت عمرو پاسخ داد که بعد از اجازه حضرت عمر چیزی میگویم، این داستان دروغین است و بازم برای رد اعتراض بیان میکنم. حضرت عمر نوشت که اگر موضوع کتاب‌های مذکور طبق کتاب خداوند است، در اون صورت کتاب خداوند برای ما کافی است و ما نیاز به این کتاب ها نداریم، و اگر محتوای آنان خلاف کتاب خداوند است، در اون صورت ما نیاز به آن کتاب ها نداریم و شما آنان را تلف کنید. حضرت عمرو به حمام های اسکندریه تفکیک آن کتاب ها شروع کرد و آنان را به کوره آتش داد و اینطور آن کتاب ها طول 6 ماه تمام شدند. این رخ داد در تاریخ طبری و ابن اسیر و یعقوبی و قبدی و ابن عبدالحکم و بلادری و ابن خلدون یافت نمی شود. این رخ داد در تاریخ طبری و ابن اسیر و یعقوبی و قبدی و ابن الحکم و بلادری و ابن خلدون یافت نمی شود. تنها ابوالفرج در سده 13 میلادی و 7 هجری بدون ارجاع نقل کرده است. پروفسور بتلر در مورد یوحنا نحوی پژوهش کرده است و نوشته است که او در سال 642 میلادی رخداد آتش زدن کتابخانه را ذکر کرده است و او در آن زمان زنده نبود. در دایره المعارف بریتانیا ذکر این است که یوحنا در آخر سده 5 و آغاز سده 6 زنده بود و این هم معلوم است که مصر در سده 7 فتح شده بود و پس پروفسور بتلر راست گفته است که او در گذشته بود. پس او از رخدادی ارجاع داده است. با این رخدادی که بیان می شود در صورت اشتباه مطرح شده است، اگر قبلا هم در گذشته بود. سپس از دکتر حسن ابراهیم پروفسور اسماعیل سیندی گرفته است و در رساله خود تاریخ عمرو بن عاص نوشته است که تا آن زمان دار کتب اسکندری یعنی کتابخانه اسکندریه وجود نداشت، چون قسمت آن را جولیوس قیصر جولیوس سیزر بدون هیچ قصدی در سال 47 به آتش کشیده بود و بخش دوم را در زمان مذکور معدوم شده بود و این رخ داد طبق فرمان کشیش تیوفل در سال سده 4 اتفاق افتاده بود. پروفسور بتلر نوشته است که رخداد ابوالفرج از لحاظ اسناد تاریخی بی سر و پاست. اگر می‌خواستند کتاب را آتش بزنند، آنان می‌توانستند در مدت کوتاه بسوزانند و اگر در مدت 6 ماه سوزانده شده، در آن صورت بسیاری از آنان دزدیده می‌شوند. در مورد عرب‌ها معروف نیست که آنان چیزی را نابود می‌کردند. گیبن نوشته است که تعلیمات اسلامی خلاف این روایت است، چون تعلیم اسلامی این نبود که هنگام جنگ آتش زدن به کتاب‌های یهودیان و مسیحیان روانه بود و اسلام استفاده از علم فلسفه و شعر و دین و علوم دیگر جایز قرار داده بود. اسلام در مناطق مفتوحه و ضرری به معبد آن نرساندند، بلکه ذمی‌ها را آزادی دین دادند. در آن صورت خلاف عقل است که امیرالمؤمنین فرمان آتش کشیدن کتابخانه اسکندریه داده بود. حضرت خلیفة المسیح اول در کتاب تصدیق براهین احمدی رد این اعتراض بیان کرده فرمود که به خواسته فیلونس حکیم و فاضل اجل سپاسالار امر از امیرالمؤمنین خلیفه ثانی خلیفه دوم بابت این کتاب خانه دریافت کرد و خلیفه پاسخ داد که فوراً آتش بزنید. تا 6 ماه حمام گرم می شدند. او گفت که مردم این چنین می گویند. این اعتراض در نتیجه
نتیجه کاسه لیسی کشیشان است وگرنه هیچ واقعیتی ندارد. حضرت خلیفه اول فرمود که اگر این از عادات اسلام بود در آن صورت خلیفه عمر رضی الله عنه در دوران خود کتاب‌های مقدس یهودیان و مسیحیان را به آتش می‌کشید، چون همین دو دین مخاطب اسلام بودند. سپس اسلام بر مجوسیان تسلط پیدا کرد، اما هیچ تاریخی نمیگوید که اسلام کتاب‌های آنان را آتش زدند. اگر این فعل لکه‌ای روی اسلام داشت، یعنی این روش داشت، در آن صورت اسلام همیشه مرتکب این فعل می شد و هیچ چیز مانع این کار نمی شد. امر دوم حضرت خلیفه اول فرمود که اگر کتاب‌های دینی را آتش زدن کار بادشاهان و مردم اسلام بود، در آن صورت فلسفه یونانی و طب یونانی به عربی ترجمه نمی شدند. سوم این که اگر آتش کشیدن کتاب‌ها در اختیار مردم مسلمانان بود، در آن صورت لازم بود که مکذب براهین احمدی، یعنی کسی که تکذیب میکند براهین احمدی، در پاسخ به این نوشتند. حضرت خلیفه اول دلیل آن را از خودش مطرح نمیکرد که نیاز به رفتن اسکندریه نبود. می نوشت که اینجا در هند کدام کتاب‌ها سوزانده شده اند. چهارم این است که اسلام بیش از 700 سال در هند حکومت کرد و در این دوران بھگوت، راماین، گیتا، مهابارت و مانند آن لینگپران، مارکوندی کتاب‌های معروف که تاکنون کتاب‌های مقدس شمرده می‌شوند، آیا کسی خبر سوخت آن شنیده است؟ بلکه برخی از این کتاب‌ها ترجمه شدند و پس شگفت‌آور است که چرا هندوان فکر کردند که مسلمانان کتاب‌های آنان را به آتش می‌کشیدند. باید تفکر کنید. در پاسخ به این اعتراض حضرت مولانا عبدالکریم یادداشتی نوشته است. او نوشت که وقتی که این رخداد بررسی نشد و به طور صحیح مطرح نشد، تا آن زمان مسلمانان را مورد اتهام قرار دادند، اما اکنون علمای حق، دوست و عادل خیلی کم ماندند که مسلمانان را مورد اتهام قرار میدهند. این تهمت به سبب تعصب و نابلدی بود و آن زمان کسی که این تهمت زدند سند محکمی نداشت. کشیش کرایی در مورد کتابخانه اسکندریه بررسی کرد و بسیاری از کتاب‌ها نوشت این روایت را دروغ قرار داده است و معلوم شد که این کتاب‌ها در جنگ جولیوس سیزر سوخته شدند. بنابراین پلوتا در حیات سیزر می نوشت که جولیوس سیزر به خطر این که در دست دشمنان گیر می شود کشتی خود را به آتش کشید و همان آتش این قدر گسترش پیدا کرد تا کتابخانه اسکندریه رسید و آن را سوزاند. هیدن در کتابش Dictionary of Relating to All Ages جایی که این رخداد اشتباه نوشته است، همانجا به سبب پژوهش خود این یادداشت نوشته است که این رخداد مشتبه است قول حضرت عمر که اگر آن کتاب‌ها خلاف تعلیم اسلام هستند در اون صورت سوزانده شود. مسلمانان آنان را قبول نکردند. برخی این قول را از کشیش توفلیس اسکندریه نقل کردند که در سال 291 میلادی بود و برخی از کاردینال جیمنز نقل کردند و در سال 1500 میلادی بود. سپس می نوشت که جوان معروف ما دکتر لایتنر در کتابش سنین الاسلام از این روایت نادرست اقتدا کرده است. با تأسف معلوم می شود که جناب دکتر
در این امر بررسی ناموفق انجام داده است. جان ویلیام درپر در کتاب معروفش از این قول نادرست پیروی کرده است، اما بعداً این قول را نادرست گفته است و نوشته است که این کتاب ها در جنگ جولین سیزر سوختند و اکنون با یقین محکم گفته می شود که این قول هیچ تأثیری ندارد و فقط داستان است. اگر چیزی که جای تأسف است این است که اگر این رخداد درست است در آن موقع جای تأسف است و کاردینال جیمنز متعصب 80,000 نسخه های یک علمی از کتاب های عربی در میدان غرناطه به آتش کشید. وقتی مسیحیان اسپانیه را از دست مسلمانان گرفتن و تسلط یافتند، آن زمان آنان 80,000 کتاب از کتابخانه غرناطه به آتش کشیدند. این در واقع جای تأسف است و جای این که اسلام را مورد اتهام قرار بدهیم. این را conflict between religion and science ارجاع داده است. این ارجاعی از آتش کشیدن کتابخانه بود که مورد تهمت قرار گرفته بود. ذکر فتح برقا طرابلس است. بعد از فتح مصر و برگزاری امنیت حضرت عمرو بن عاص به غرب پیشروی کرد تا از آنجا خطری از مناطق مفتوح نداشته باشد، چون لشکر روم در برقا و طرابلس در قلعه مسور بود و احتمال داشت که اگر فرصتی به دست آوردن و مردم را بدگمان میکنند و به مصر حمله بکنند، منطقه بین اسکندریه و مراکش را برقا میگویند و چندین شهر و وادی در آن وجود دارند. بنابر این عمرو بن عاص در سال 22 هجری با لشکر خود به برقا پیشروی کرد. راه برقا از اسکندریه سرسبز و آباد بود و برای همین او با هیچ مشکلی و چالش دشمن روبرو نشد و وقتی آنجا رسید و مردم آنجا با شرط پرداخت جزیه صلح کردند، پس از آن مردم خود به خود پیش رئیس مصر می رفتند و خراج پرداخت می کردند. مسلمانان نیاز نداشتند که پیش آنان بروند. آنان مردم ساده در غرب بودند، آنان فتنه و فساد نداشتند. عمرو بن عاص از آنجا خارج شد، به طرف طرابلس رفت و آن شهری مسون و محکم بود. آنجا تعداد زیادی از لشکر رومی ها اقامت داشت. آنان خبری از آمدن مسلمانان شنیدند، مدرهای قلعه را بستند و ناچار مسلمانان محاصره کردند. این محاصره تا 1 ماه ادامه داشت، اما مسلمانان موفق نشدند. در عقب طرابلس دریا جریان داشت و بین شهر و دریا دیواری وجود نداشت. گروهی از مسلمانان از این راز باخبر شدند و از ورودی اوشت وارد شهر شدند. آنان نعره تکبیر بلند کردند و اکنون چاره‌ای از فرار در کشتی ها وجود نداشت. آنان راه فرار اختیار نمودند، اما عمرو بن عاص به آنان حمله کرد و بیشترشان را کشت. جز آنانی که در کشتی ها فرار شدند، اسبابی که در شهر مانده بودند مسلمانان آن را به عنوان غنیمت گرفتند. عمرو بن عاص بعد از نبرد طرابلس لشکر خود را در ناحیه پراکنده کرد. او قصد داشت که بعد از فتح غرب سمت تیونس و آفریقا برود، اما درباره این در خدمت سیدنا عمر بن خطاب نامه نوشت. از این بابت به حضرت عمر بن خطاب نامه را نوشت، در به حالی که حضرت عمر تردد میکرد که لشکر اسلامی را به جبهه جدید بفرستند و مخصوصا از شام تا طرابلس به علت فتوحات سری از کشورهای تسخیر شده مطمئن نبود. برای این وی ارتش اسلامی را دستور داد که در طرابلس اقامت بکنند. در دوران خلافت حضرت عمر فاروق دایره امپراتوری اسلامی به مرز منطقه های دور دراز رسید. امپراتوری اسلامی در خاور از رودخانه جیهون و رودخانه سند تا کویرهای آفریقای غربی و در شمال از کوههای آسیای صغیر و آرمینیه تا دریای اقیانوس و نوبه در جنوب در نقش جهان به صورت یک کشور جهانی ظاهر شد. نوبه منطقه جنوبی مصر است که بسیار گسترده و وسیع است و آن اقوام مختلف مذاهب و ملل و فرهنگ و تمدن
زنده می بودند. تمام این منطقه تحت تصرف مسلمانان بود و در آن اقوام مختلف و فرهنگ و تمدن وجود داشتند و همه در سایه دولت و رحمت اسلام و صلح و آرامش زندگی کردند. در این اسلام که با وجود داشتن تفاوت در عقاید و عبادت، فرهنگ و تمدن مخالفت، بسیار از طرف مخالفین در این جهان حقوقشان را ادا کرد و کاملا احترامشان را رعایت کرد. روش عبادت های مسلمانان میان جنگ ها چطور می بود؟ حضرت مسلم موعود در جریان ذکر این می فرمایند که جهان همه چیز قدم به قدم پیشرفت می کنند. کارهای بزرگ هم در ظرف یک ثانیه به انجام نمی رسند بلکه یواش یواش به پایان می رسند. در زمان پیامبر کریم صلی الله علیه و سلم همه مسلمانان نماز تهجد را نمی‌خواندند. به تدریج آنها داشتند برای انجام این کار عادت می‌کردند. حتی در زمان حضرت عمر در روزهای جنگ ثابت است که گاهی پیامبر کریم صلی الله علیه و سلم تهجد را ترک می‌کردند. مسلمانان تهجد را می‌خواندند. ممکن است که رسول کریم صلی الله علیه و سلم در روزهای جنگ هم برای تهجد بیدار می‌شدند، ولی این ثابت است که گاهی بیدار نمی‌شدند. ولی در زمان حضرت عمر مسلمانان در روزهای جنگ هم تهجد می‌خواندند. وقتی یک بار هرقل تصمیم گرفت که بر آنان مسلمانان شبخون بزنند، در این مورد بسیار بحث کردند که در آخر همین تصمیم گرفتند که از انجام این کار دست بکشند، زیرا شبخون زدند بر مسلمانان بیسود است، چون مسلمانان در شب نمیخوابند بلکه تهجد میخوانند. این هم نشانه پیشرفت است که در ابتدا وجود نداشت. در اوایل رسول کریم صلی الله علیه و سلم برای انجام این کار بسیار تحریض و تشویق کردند، ولی تدریجا مسلمانان ضعیف هم عادت این کار را کردند. حضرت مسلم در ادامه ذکر جنگ ها که در زمان خلفای راشدین صورت گرفتند می‌فرماید اسلام تنها دستور مقابله و پیکار را ندادند بلکه همچنین دستور داد که گاهی تحت مثال ظلم را تحمل بکنید. پس به جایی که خداوند متعال اجازه داده است که اگر کسی شما را سیلی میزنند شما هم او را سیلی بزنید، آنجا هم او خداوند متعال گفته است که اگر مقابله خلاف مصلحت می باشد ساکت بمانید و سپس سیلی به سیلی ندهید. بنابراین دلیلی که مطرح می شود از آن اتهام دشمن بر حضرت ابوبکر، عمر و حضرت عثمان دفاع می شود. این معلوم می شود که حضرت ابوبکر ظلم نکرد بلکه قیصر ظلم کرد. حضرت عمر ظلم نکرد بلکه کسری ظلم کرد. حضرت عثمان ظلم نکرد بلکه قبایل بر مرز افغانستان بخارا زندگی می‌کردند و کردها و غیرها ظلم کردند. ولی این امر دلیل ندارد که چرا حضرت ابوبکر آن را نبخشید، چرا حضرت عمر آن را نبخشید، چرا حضرت عثمان آن را نبخشید. وقتی برای مقابله رفتند می توانست به قیصر بگوید که ارتش شما فلان اشتباه کرده است، اگر دولت شما از ما عذرخواهی بکند ما خواهیم بخشید و اگر نمی خواهید که عذرخواهی بکنید ما جنگ میکنیم. آنها به قیصر این نشان نداد که از دست شما یا بخشی از ارتش شما در فلان موقع ظلم شده است و برای این که تعلیم ما همین است که دشمن را ببخشید، پس اگر شما عذرخواهی بکنید ما برای بخشیدن آماده هستیم. اما وقتی آن ظلم کرد آنها بلافاصله در برابر آن ایستادند و سپس مقابله را ادامه دادن. وقتی سربازان کسری به مرز عراق حمله کردند جنگ بین صحابه و کسری از لحاظ سیاسی جایز شد، اما از نظر اخلاقی حضرت عمر نیز می توانست به کسری بگوید که شاید شما دستور این حمله را نداده باشید، اما سربازان خود به خود این حمله کردند، پس ما آماده ایم که این حمله را نادیده بگیریم در صورتی که شما از ما پوزش می خواهید و بر این عمل پشیمان شوید. مگر آنان اینطور نکرده. همینطور حضرت عثمان در دوران خویش به دشمن این نگفتند که شما ظلم کرده اید، ولی چون دین ما تعلیم می بخشش ظلم هم می دهد برای این ما شما را می بخشیم، بلکه بیدرنگ برای مبارزه با آنان آماده شد و لشکرها فرستادن جنگ کردن و آنان جنگ را ادامه دادن. دلیل آن امر چی بود؟ حضرت مسلم موعود می‌فرمایند اگر ما دقت بکنیم می توانیم در بیابیم که دلیل این امر جز چیزی دیگر نبوده است که حضرت ابوبکر می‌دانست که وقتی خطر خارجی کم می‌شود از شبهه‌های داخل آغاز
می شود. او می دانستند که قیصر حمله نکرد بلکه خدا حمله کرده است. اما مسلمانان به سبب این بلا به اصلاح خویش توجه بکنند و زندگی نو را شروع بکنند و تغییر جدید در خود ایجاد بکنند. حضرت عمر می دانستند که کس را حمله نکرد بلکه خدا حمله کرده است. مسلمانان غافل و تنبل شده در دنیا و جهان غرق و مشغول نشوند بلکه هر لحظه بیدار و هوشیار بمانند. حضرت عثمان می دانستند که بعضی قبایل بر مسلمانان حمله نکردند بلکه خدا حمله کرده است. مسلمانان بیدار شوند و یک روح تازه و زندگی نو در وجود آنها ایجاد بشود. حضرت مسلم موعود در خطبه خویش به این بیان فرموده بودند. بنابر این در ادامه آن حضرت مسلم موعود اعلام فرمودند و جماعت را پند داده است که مصائب می آیند و دشواری ها می آیند تا پیشرفت روحانی به دست می آید و اگر ما امروز این اصول را هم یاد بگیریم پس به خاطر بسپارید که این مصائب با دشواری ها باعث قرب خداوند می شوند و این موجب به دست آوردن فتوحات می گردد و اگر ما فقط به سبب بیم و ترس عقب بمانیم و توجه به اصلاح هیچ نکنیم پیشرفت نمی شود. اما وقتی پیشرفت را به دست می آوریم و مصائب از بین می روند آنگاه نیز باید وابستگی به و ارتباط به خداوند متعال باقی بماند. ولی در این روزها بالخصوص باید به خداوند متعال توجه داشته باشیم و پیشرفت روحانی و بهتری روحانی را در نظر بگیریم. حضرت مسلم موعود همین نوشته است اگر ما این را درک نمی کنیم هیچ چیز را درک نکردیم و امروزها برای هر احمدی لازم است که این امر را درک بکند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.